که در خدمت شما گفتم که شمر خب از ابتدا شمر یک انسان شقی القلب نبود، اطلاع نداشت. شمر که ما بدترین انسان و جلادترین انسان سرزمین کربلا مشم، شمر اطلاع نداشت عزیزم. گفتم در جنگ صفین شمر زخمی مشد در رکاب امام علی علیه السلام. عمر سعد، خولی و دیگر افرادهایی که آمدن در سرزمین کربلا قرار گرفتن، اینها خدا شاهد اینا باور نداشتن، اینا اطلاع نداشتن که ما روبروی ولی خدا قرار میگیریم. مهمه توجه کنیم از زن من. تعلق آهسته آهسته که آیرم خواندم که شیطان ماید تعلقات از مورد کدی مسائل های از دنیا، ایشوز از دنیا مستحکم مونه، ولا تتبع خطوات شیطان، استیپ بای استیپ، آهسته آهسته نامحسوس سلو پایزن ولی زار در امور میده در مو خبر نموشیم، اطلاع پیدا نمونیم. تعلق یک زمانی رسیدیم که در مقابل ولی خدا قرار گرفتیم، ولی خدا را تمسخر مونیم و اصلا که یک ذره احساس گناه کنیم نه نمونیم. خدمت شما گفتم هیچ گارانتی نیست، هیچ ضمانتی نیست که ما که در منبر رسول خدا ششتم و شماهایی که در مجلس ابا حضرت زهرا نشستین، هیچ گارانتی نیست که در مقابل امام استاده شونیم، فردا در مقابل ولی خدا استاده شونیم. کاری آسان نیست از زن من. آزمایش، امتحان، این انسان را در جایی که بور حقیقی معنا برسه نمیل از زن من، برادران من، که سفر خو انسان طی کنه بسیار در آرامیش. بنده خدا بود، خوب گپ مو گفت شما توخکین عمره های از ما خونال 48 سال، بعضی 60 70 90. امی دیوریشن ایج انسان که از کویتا بگر تا استرالیا را چند مجلس شما گوش کردین یا ما چند مجلس خواندم؟ صدها هزارها مجلس سمدم یا مجلس ما گوش کردم. چرا منی ما تبدیلی نمایا؟ چرا منی یک تغییر ایجاد نموشه؟ چرا سمت خو پیدا نمونم عزیزانی من؟ آیه شریفه که خواندم او امیر مگه یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و کونوا مع الصادقین. تقوا الهی اختیار کن و کونو یعنی مع وید همراه صادقین باشین. صادقین در قرآن مصداق کامل شی، کمپلیت محکم مصداق شی، واضح مبین یا مبین یعنی واضح روشن اهل بیت است، ولی خدایا از کانال یزی مومیتنی، از چینل یزی بزرگوار هم مومیتنی ده ازو مقام برسی، مقام بزرگ. لذا معیت همراهی با اهل بیت راه نجات ما شما رو بگم امروز.